روسیه با افغانستان همکاری نظامی ندارد، با این دلیل نمیتواند به طور مستقیم به موضع های گروه های تروریستی در این کشور حمله کند. گفته شد در همایش مبارزه با تروریسم و افرادگرایی که روز 29 سپتامبر در مرکز تحقیقات استراتژی تاجیکستان برگزار شد. ما نمیتوانیم به اجازت به این کار دست زنیم، حالان که نیروهای آمریکایی در آنجا مستقرند. کرینسویچ در مورد حضور نظامی روسیه در سوریه گفت که نسبت این کشور وضع تماما دیگر بود، زیرا مقامات دمشق از مسکو رسما درخواست کمک نظامی در مبارزه با گروه های تندرو را کرده بودند. حکومت افغانستان چنین درخواست را تا به حال ارائه نکرده است. این مقام روس همچنین خبرها در باره تعمیر شدن وسایل جنگی طالبان در پایگاه نظامی 201 روسیه مستقر در تاجیکستان را از واقعیت دور دانست. من فکر نمی کنم که این حقیقت داشته باشد، چون که ما با طالبان دائم دشمن بودیم و گمان است که این موقع عوض شود. به اندیشه من در این شرایط این کار را کردن ضرور است، زیرا طالبان را ضرور بود تقویت داد، لیکن من فکر نمی کنم که این کار انجام شده باشد. ما هم می دانیم که وضعیت ساده نیست. حالا در همایش دوشنبه اعلان شد که پارلمان روسیه طرح اصلاحات به قانون جنایی این کشور را تهیه کرده است که طبق آن همه عیبدار شونده ها با جنایت های تروریستی به حکم ابد محکوم می شوند. این در حال است که بیش از 1 میلیون شهروندان تاجیکستان در روسیه در مهاجرت مهنتی قرار دارند و اخیراً برخی از آنها با گمان دست داشتن در حمله های تروریستی بازداشت شدند. از سوی دیگر در 2 سال اخیر مقامات غربی بارها روسیه را به حمایت از گروه طالبان متهم کردند. در همین حال برخی از کارشناسان بر آن نظرند که روسیه حق ندارد مستقیم به محله های تحت نظارت گروه های تروریستی در شمال افغانستان که با تاجیکستان هم مرز است حمله کند یا ضربه های موشکی زند. سازمان عهدنامه امنیت دست جمعی در آن صورت میتونند کمک کنند که اگر گروه های تروریستی وارد خاک تاجیکستان شوند، این خیلی شرمآور است و آنها میتونند که در مدت چند ساعته در اینجا حضور داشته باشند. در همایش مبارزه با تروریسم و افرادگرایی همچنین راه های نوی مبارزه با گروه های تندگرا و تروریستی و موقع یگانه داشتن کشورهای همسود بحث کرده شد. در این همایش مقامات و کارشناسان از کشورهای آسیای مرکزی، روسیه و افغانستان شرکت داشتند.